خداوند رحیم رحم عطا کن، مرا از این غم و درد رها کن. از آن عمری که دادی من غریبم، به جان دردمند صبر عطا کن. خداوندا خردمندان کجایند، که اسرار جهان بر ما گشایند. همه بیچاره و ناچار گشته است، مگر در نزد تو آنها خوش آیند. خدایا درد بی اندازه دارم، هزاران زخم چندین ساله دارم. فراغ از حال این درد غریبی، قلم در دست این بیچاره دارم. خداوندا نکردم بندگی را، که دانم خصلت انسانگری را. همه شرمنده‌ام از چیل گذشتم، زی خورده دادی تو سخنوری را. خداوندا تو را شکر گزارم، به عمر این سر سجده گذارم. تو را بنده و گر نشناخته باشم، هزاران حیف که دنیا پا گذارم. خداوندا هزاران شکر نامت، تو را من دوست دارم تا قیامت. امید از رحمت روی تو دارم، ایمانم التجا دارد سلامت. گناه غرق گناه گشتم خدایا، به نزدت رو سیاه گشتم خدایا. اگر رحم به حال من نکردی، به روز حشر رسوایم خدایا. خداوندا به پاکی دارمت یاد، زی رحم تو شود دلهای ما شاد. مگردانی تو ما را تیره بخت، در آن روز جزا ما را کنی شاد. تو رحیمی، تو کریمی، تو جباری، تو قهاری. حاجت مشکل ما را به تو گویم که براری. تو یگانه و تنها رحمت کوی تو داریم، آرزوی یگانه ما به دیدار خود رسانی. خداوندا خیال بیچاره توست، همه دردی که دارد چاره توست. دردی بکشم که دوایش تو دهی، هرگه که نفس کشم هوایش تو دهی. اشکی که بریختم بگردید لاله، گر کاری بدی کنم سزایش تو دهی. به نامت یا رزاق شکرانه دارم، نه پروای جهان دارم. از آن خاطر که باشم بنده تو، بگیرن جان من پروا ندارم. از عاقبت بار گناه میترسم، در زلزله عمر کوتاه میترسم. هر شب به من گفت سحر باز گناه، با روز نخواست زی اشتباه میترسم. از گناه ما را نگه دار خالق روز جزا، امتحان بندگی باب